درود دوستان، درود مجدد خدمت دوستان عزیز کانال دازور ترینینگ. دازور علی هستم خدمت یکایک دوستان عزیز. امیدواریم روزی پر از انرژی مثبت آغاز کرده باشید و بسیار مثبت به کارا نگاه کنید تا همه کارا اوکی بشه و پله به پله طی بشه. دوستان عزیز، مباحث جدیدی دوباره امروز داریم که خدمتتون عرض کنیم. دوستان عزیز، یک مبحثی که من میبینم و در کامنت هم زیاد اشاره میشه اینه که دوستان میفرمایند من بیام با چسب مثلا نزدیک به جایی که خوراک اتصال میدم یا جایی که پایه هستش، ما با چسبی، با چیزی، با شیء بالاخره که هیچ سنخیتی با نوع فلز برنج نداره، ما یه چیزی یا اینجا مهار کنیم یا بچسبونیم. ببین دوست عزیز من، یه عده از دوستان میگن جیوه. خب دوست عزیز من، جیوه یه فلز سنگینه، بعد یه فلز سمیه، اصلا تداخلی نداره. مثل این که بخواه شما آب با روغن قاطی کن یا آب به چیز با چی بگم با غیر قاطی کن، نمیشه دوست عزیز من. اینا یه مش خزعبلات بیش نیستن و خواهشاً الکی هم با روح و روان مردم بازی نکنید. دوستانی که تو حیطه دازینگ هستن دوست دارن در کمترین زمان به بهترین نتیجه برسن. این نیست دوستان عزیز من که بیای با یه مش خزعبلات ذهن دوستان رو به یه طرفی ببری که اصلا 1% سندیت تجربی، علمی و کاربردی نداره. دوستی که میاد نظر میده راجع به دازینگ، آخه دوست عزیز من، تو برای من، برای دازور علی ثابت کن یک شی از 2 متری، یک سکه از 1 متری برای من پیدا کن، یک ظرف تو 5 متری برام پیدا کن، رگ آب و معدن اینا هم پیشکش، فقط تو عمق بالای 2 متر جنس به من بده، نه تو 20 سانت تو 30 سانت، تا من به حرف جنابالی، به نظر جنابالی احترام بذارم و تمام جاها هم واسهتون تبلیغ کنم. دوست عزیز، دازینگی که برنج خالص هستش نشون داده و خواهد داد در بالاترین عمقها، در شدیدترین مناطقی که اصلا حالا بگم سختیشون شدیده، چی بگم، حالا دره، صخره، بدترین مکانهایی که دستیابی بهشون سخته، راحت کاربرد داره، راحت میشه بزنید، راحت میشه نتیجه گیری کنید. چه تو دشت باشه، تو صخره باشه، تو تپه تومولوس باشه، تو مقبره باستان، مقبره های باستانی و دشت ها، واسه دازور یک مثل یه لیوان آب خوردن. دوست عزیز من، اصلا دازینگ برای بعضی محیط مثل چی بگم بازی تیم آلمان با بولیوی هستش که یه طرف هست، اصلا شاید 100 تا گل هم بهش بزن دیگه، زیر 12 تا بهش نمیزن. عزیز دلم، خواهش میکنم موضوعاتی در اختیار دوستان بذارید که کاربردی باشه. الکی دوستان رو ذهنشون رو مشغول نکنید. هر چیزی به این فلز بچسبه، به فلز برنج یا به آنتنهای برنجی بچسبه، جز خطای 100%، جز جایگزینی 100% با خوراک دستاوردی نداره. دوستان را به خطای 100% میندازه. هیچ گونه آورده ای نداره. هیچ گونه شما نمیتونید حتی اندازه یه سر سوزن جنس پیدا کنید، چون تداخل شدید ایجاد میکنه و همه سیستم رو ناکارآمد میکنه. دوستان عزیز، عمقم واسه دازینگ معنایی نداره. شما الان این صخره‌ای که روبروی من هستش دوستان عزیز، همینطوری که میبینید، آخه چه دستگاهی شما سراغ دارید بیاد از پشت صخره بخواد خود صخره رو بزنه؟ چه دستگاهی سراغ دارید از جنوب این صخره بخواد اون قسمت چه بزنه؟ یا چه دستگاهی سراغ دارید از بالای صخره توان داشته باشه تا کف صخره رو بزنه؟ دوستان عزیز، رو این هستش عزیزان که میگم دازینگ شوخی بردار نیست و الکی هم چیزایی که تو اینترنت و فضای مجازی میبینید بهش نچسبونید. خالص باشه، فلز تمیز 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 برنج، متریال کیفیت بالا، درصد مس و
رویش محاسبه شده باشه و خیلی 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 جالب بتونید کار کنید. این که دوست عزیز من میان یه مشت حرفایی میزنن که سندیت نداره، نه اینکه رو اعصاب آدمه، اصلا به آدم بر میخوره که یه عده‌ای که نمیدونم والا شاید اصلا یه قوطی حلبی هم پیدا نکردن میان در مورد دازینگ نظر میدن. داداش تو یه آبی در بیا، یه معدنی پیدا کن، برو یه تیکه شیء 1000 سال بالا قبل از اسلام پیشکشه، قبل از اسلام پیدا کن بده به من تا من بگم که واقعا اوکی کارت هم قدرت بسیار بالایی داره. دوستان عزیز، یک مطلبی که امروز باید در میون بذاریم باهاتون، مطالبی هستش راجع به محیط هایی که ابعاد و اندازه شون کمه. حالا شما فرض کنید وقتی میگم ابعاد اندازه کمه یعنی اینکه طبیعت به شما فشار آورده و نمیذاره جاتون بازتر بشه. من بغل این تراشه سنگم، نقطم هم این هستش. خب وقتی میگیم مثلا بین حالا خود اصلا جغرافیای منطقه یا این محیط به ما راه نمیده، فرض کن بنده الان بین این صخره هستم، یک صخره دیگه هم اینجاست و توان آنتن زدن در پایین ما نداریم. دوستان عزیز، شما عزیزان گل من یه تکنیک اینجا باید به کار ببرید. تکنیک چیه؟ این دیگه خواستنیه. شما هم راحت میتونید برای این که دارم میگم دوستان، نه اینکه حالا بیاید در یک فضای 2.5 در 2.5 بخوای امتحان کنی. من دارم فضایی برای شما تجسم میکنم که شاید مثلا 7.5 در 1.5 باشه یا شاید کمتر باشه، شاید اصلا یه شیئی باشه. شما باید با توجه به یک ابزاری چیزی درش بیارید. شاید اصلا نفوذ کردن توش سخته، شاید با یه ابزاری، با یک انبر بلندی، با یک نمیدونم حالا هر چیز مثلا بخوای اون شیء بکشی بیرون. حالا چیکار میکنی؟ شما فرض کن این قسمت از دهنه کار رو برداشتی و جای آنتن‌های 65 سانتی یا 70 سانتی اونجا نیست. شما نه اینکه الان بیاید اینا چیز کنید، جزء کل کارا، این بخشی از کاره. شما 2 تا آنتن 20 سانتی، 2 آنتن 20 سانتی تهیه میکنید دوستان عزیزم. 2 آنتن 20 سانت، ببین 20 سانته. برای چی کاربرد داره؟ برای فضاهای بسته‌ای که هیچ گونه دسترسی وجود نداره و سخته و آنتن‌ها به هم میخوره. حالا فرض کن این کانالمون طولی هستش، دازینگ اینجا رو گرفته تا اینجا رو، ولی خب شما فرض کنید یک مستطیل فشرده هستش و بافتم صخره‌ای و توان کار کردن توش نیست، اصلا سخته. یا شما میخواید یه لحظه خیلی حرفه‌ای مثلا به سیستم حالا یا مثلا زانو بزنید دراز بکشید، یا به صورتی باشه که توان داشته باشه آنتناتون هم به اطراف نخوره و سریع میخواین نتیجه بگیرید. از آنتنای 20 سانتی استفاده میکنید، اونم در مقطعی که فقط و فقط مکانها از هر 2 سم، از 4 سم، از 3 سم راه نده دوست من. همین مثلا این صخره که من بهش الان تکیه زدم، خب وقتی یه صخره اینجا باشه آنتن 60 سانتی هیچ کاربردی برای من نده، به من میده، عمقم به من میده، ولی خب من میخوام سریعتر وقتی ورود کردم سریع شیئامو پیدا کنم و بردارم بزنم برم دنبال زندگیم. شما میاد از آنتن‌های خدمت دوستان عرض کنم 20 سانتی، اینی که میگم میخوام تمام تکنیک ها را دوستان داشته باشن، از آنتن‌های 20 سانتی استفاده میکنید، حد اکثر تا آنتن‌های 30 سانتی، چون دیگه اونجا میخوره به چیز. ببین دوست عزیزم، همین هیچ تفاوتی نداره، فقط بحث کاریشه که شما در یک محیط بسته اینطوری دارید کار میکنید. خب الان ما بخوایم دقت کنیم، ببین دوست من، حالا من اگر مثلا حالا دهنه سنگم بغل این پای چپم باشه، خب من با آنتنای بلند حین برگشتن خب به صخره میخوره، جلو من خب میخوره به در و دیوار، پس من مجبورم از آنتنای کوتاه، مثلا حالا فرض کن جنس نیم جلوتر منم با آنتنای 60 سانتی از روی صخره اینجا عمق گیری کردم، عمق به من داد، عمق در 2 متری هستش و اینجایی که من 2 متر تا اینجا کار کردم یهو خوردم به دیواره بسیار صخره‌ای و سنگی و غیر قابل ورود. اینجا هستش که دازور باید IQش بالا باشه، آنتنای بزرگ بذاره زمین از آنتنای کوچک. ولی اینا که میگم
شاید در کل 10% در چنین محیط های شما گیر بیفتید. این یه راه حلی که من به شما میدم جهت اینکه در هیچ مکانی برای شما معنی خاصی نداشته باشه و توش نمونید، یعنی سوار کار باشید همیشه و با قدرت جلو برید. خب حالا بحث چیه؟ بحث اینه که ما وقتی اومدیم، حالا کانال فرض کن طولی هستش و دو طرف کانال هم تنگه، حالا ما میخوام مثلا بزنیم، خب ما مجبوریم دستامونو به این صورت بگیریم که نه به جلو بخوره نه به کنارا بخوره، چون آنتن بزرگ میخوره هم به جلو هم اگه چیز شد به بغله، ولی اینا دیگه کوچیکن. حالا اگر یک جا هم به ما بار داد، فرض کن نزدیک همین بوته بود و من مثلا ورودی اینجا دارم میام تو، دستمو با حوصله زیاد و ریلکس خیلی شدید بدون هیچ گونه خستگی استراحت میکنن، حفاری خاک ما برمیدارن. اون موقعی که رسیدم به این دیواره کوتاه میام یه دستگاه میزنم، فرض کن آقا اومد و قفل داد، حالا اومدیم جلو و یه قفل سینه داد، دیگه نه این آنتن به صخره اینوری میخوره نه این آنتن به صخره اونوری، دیگه شما در ابعاد طولی کار و عرضی کار دچار خاکبرداری شدید، دچار هدر رفت انرژی نمیشید. بسیار راحت نقطه رو میزنید بدون برخورد آنتن، بدون برخورد به در دیوار و به اطراف، به همین راحتی ابعاد در میارید و متوجه میشید که در چند سانتی متری شما، یه متری است، 2 متری، شاید بخواد سینه خیز بری دوست من، شاید یه بخشش میخواد سینه خیز بری، ولی تمرکز دازور به شدت باید بالا باشه که تو مناطق سینه خیزی، این تکنیک هم بهتون بگم، روی دو بازوست، این دو آرنج، روی 2 تا آرنج اینجا من مجبورم این تکنیک اینجا مثلا به شما نشون بدم. الان اجازه بدید، حالا فرض کنید من دراز کشیدم، من باید اینقدر حرفه‌ای و ریلکس باشم، بگو خب دوست عزیز، که روی آرنجم بتونم این روی پا بزنم، مثلا دستمو گرفتم و عمق دیواره مزاحم کارم نمیشه، باید روی 2 آرنجی که زدم زمین بتونم نقطه‌مو بگیرم و کارمو به انتها برسونم. پس این 2 آرنجم باید تو ذهنتون باشه. حالا من آسین کوتاه دستمه، شاید این خارخاشا فشار بیاره به دست اذیت کنه، شما از لباس نخی استفاده میکنید. حالا این در چه شرایطی هستش؟ در شرایطی هستش دوستان که شرایط سختی کاره، یا درون یه حفره است یا درون یک کانال سنگیه و غیر قابل جابجا کردن سنگاست و خیلی انرژی میبره. شما میخواین راه میون برترین راه رو انتخاب کنید، با همین 25 یا 35 سانتی که زدید مشخص میکنید نقره رو دوستان عزیز و خیلی راحت با سهولت زیاد چیزتون رو به شیءتون میرسید. دوستان با ما باشید عزیزان عزیز. ببینید الان یک نمونه کار مثلا اینجا هست، شما فرض بفرمایید کارتون اینجا هستش، ببین شما فرض کن کارتون تو یک چنین شرایطه. خب شما چیکار کردید؟ شما از بالا عمق گیری کردید با آنتن‌های 65 سانت، موفق شدید عمق دقیق زدید، متراژ مشخص کردید و لوکیشن کامل تحت نظرتون هست و به شما دوزینگ ارائه کرد. خب شما برمیخورید به یک چنین مکان، حالا این مکان حالا یا با نیرو زیاد دارید یا بالاخره با کار دستی بالاخره وقت میبره، این شما اینجا رو مثلا برداشت و حالا فرض بکن جنس در پایین دسته، شما فرض کنید جنس در حدود خدمت شما عرض کنم مثلا جنس در نیم متر جلوتره، شما اینجا خاک برداری کردید، عمق بردید پایین و میشه نفوذ کنید. خب اینجا در چنین مواقعی آنتن 65 سانت اگر هم بزنه، چون آخر کار و چیزه هم خسته کننده تره، پس بهتره از آنتن های کوچیک در مناطق صخره‌ای استفاده کنید، چون آنتن کوچیک هستش راحت در چنین محیط های سریع به شما یک آماری میده. اینو میگم جهت چی؟ جهت 30% از کارا،
سه درصد یا 4% از کارا ممکنه در چنین محیط های دخمه ای قرار بگیره و دازور فکر کنه خب من الان با 65 سال در این ارتفاع بالا زدم. خب دازور که اشتباه نمیکنه، دازور حرفه‌ای هستش، کارشو از بالا زد، عمقم بهش داد تا نیم متر پایینتر از این کف این خاکی که اینجا داریم. خب اینجا وقتی میخواد بزنه با بحران مواجه میشه، در و دیوار و چیز، پس بهتره با آنتن‌های کوتاه جهت کار در چنین جاهایی دوستان عزیز استفاده کنه و خیلی راحت، چون دیگه کاربرد آنتن‌های کوتاه تنها مکان جاهایی هستش که دخمه تنگ و فشار کاری زیاد هستش. دوستان عزیز تا اینجا با ما باشید، در ادامه خدمتتون هستیم. جاشم خیلی شیب تندی هستش. عزیزان خدمت دوستان عزیزم که عرض کنم، شما فرض کن یه سیبلی تیراندازی جلوتون هست، میخواین تیراندازی کنید، خیلی مهارت میخواد، خیلی دقت میخواد شما به وسط سیبل بزنید. ببین دوست من، وقتی من دارم خدمتتون عرض میکنم دوستان عزیزم، شمایی که دارید رو سیستم دازین کار میکنید و از تمام سیستم های بازاری نمیدونم از 2 میلیارد 3 میلیارد تا بیاد 200 میلیون کرد خسته شدی، وقتی دوست عزیزم خواهش میکنم، کامنت ها رو میخونم، دوستان با هم در ارتباط هستن تلفنی، ولی این لازمه کاری که من خدمت دوستان عرض کنم. عزیزان من، وقتی شما یه نقطه یا گرفتید، افت کردید روی یک هدفی و هدفم حالا در 5 متری بهش رسید، خوشحالید، 100 متر شما رو آورده رسیدید، حتی اصلا علائم لوکیشنتون هم معلوم، مثلا دیوارهای سنگ ساروجی یا رسوندی به یه تومولوسی یا رسیدی به یه قبر بزرگی. دوستان عزیز اینجا در مرکز باستانی که تو ذهنتون هست، اینجا دوستان عزیز خواهشی که ازتون دارم خواهش میکنم عجله نکنید. یک موضوعی هست که من بعضی موقع به شما گوش زد میکنم، این موضوع کلیدیه، این موضوع حرفی نیست بین حرفا زده بشه رد بشین از روش. دوستان عزیز وقتی میگم به دستگاه فرصت بدید، وقتی میگم به دستگاه چند ثانیه وقت بدید، لوکیشن به من داده 2 در 1.5، 3 در 1.20، خب این معلومه یه قبره. لوکیشن داده به من 5 در 4، خب این یک اتاقه. اصلا لوکیشن غیر هندسی به من داده، کار دست طبیعته، ولی خب قوم باستان یه چیزی مثل همین دخمه ای که اونجا مشاهده میکنید یه چیزی توش قایم کردن. خب اینجا خواهشی که ازتون دارم، وقتی از فاصله 10 متری 20 متری 5 متری حداقل دارید دستگاه میزنید و جهت هم به شما نشون داد، خواهش میکنم بین 10 ثانیه دیگه، کفش 10 ثانیه هستا، اگر قدرت داری، اگر تمرکز داری، اگر از ریلکسی بدنت مطمئنی و روی روانیت هم 20 اوکی هستش، 30 ثانیه 40 ثانیه زوم کن رو نقطه، هر 2 تا آنتن طوری چیز کن. من الان بس آموزش هستش اینجا دارم با آنتنای کوتاه آموزش میدم، دیگه مجبورم براتون این مسئله رو بگم. دوست عزیز شما چی کار میکنید؟ شما زوم میکنید، حالا چه زانو زده چه سر ایستاده و سر پا، شما رو به روی کارتون میمونید بین 10 ثانیه تا حالا 40 ثانیه. این دیگه بستگی به قدرت ذهنی طرف داره، بستگی به اون لول کار اون دازور داره. شاید بنده بتونم تو 5 ثانیه تو 10 ثانیه کار رو جمع کنم، شاید یه دوستی تو 30 ثانیه 40 ثانیه. ببین دیگه کفش 10 ثانیه است. شما وقتی نقطه رو بتون داد دیگه مطمئنی در نزدیکترین حد فاصله به لوکیشن کارت هستید. خواهش میکنم، ببین دارم تاکید میکنم آقا، نقطه فکر و نقطه اصلی میلیمتری با هم فاصله داره، یا از کنارش رد میشی به خاطر عجلت، چون فوری دستگاه میزنی، قفل اولی هم بهت میده، میگی این خب ضرب در اول کارمه، خب یک علامت گذاری اینجا میکنی، 2 3 4، حالا بستگی به چیز کار شما داره که به شما راه بده. خب عزیز دل من، شمایی که در
5 متری هدف هستی، در 10 متری، در 20 متری، در 30 متری هستی، شما خواهش میکنم بیایید اینا کمش کنید، بیایید بین 5 متر تا 10 متر. یعنی دیگه اگر 30 متری زدی، 100 متری، 50 متری، دیگه بیا بین 10 متر، کفش دیگه 5 متر، دیگه از 5 متر نبری رو 2 متر. این خطا ایجاد میکنه. روی 10 متر روبروی نقطت در هر 4 جهت وای میسید، هر چند جهتی که به شما راه داد. وقتی دستگاه گرفت و قفل کرد، اینا بهش میگن قفل اولیه. اینا چی بهش میگن؟ قفل اولیه یا قفل کاذب. ببین 2 اسم داره، قفل اولیه، قفل کاذب. شامل همه جا که نمیشه. شما شاید بزنید به یه جایی دقیقا هدف باشه، ولی این نکته خیلی کلیدی هستش. دوستانی که تو افاری دارن اشتباه میکنن، 100% تو نقطه یابی دارن اشتباه میکنن. دلیل کارشون عزیزان این هستش که از بغل کار اصلی و از بغل نقطه اصلی دارن رد میشن. به چه دلیل؟ به دلیل ثانیه. بابا کار به ثانیه بنده. داداش عزیزم، دوست گلم، عزیز دلم، 30 ثانیه شما تحمل تا ببر بالاتر. 10 ثانیه قشنگ راحت تمرکز کن روی هدف. گرفتی، باز دقت تا میبری بالا. حالا فرض کن در 10 متری هدف هستی، 10 ثانیه تو ذهنت، نه اینکه بشماری ذهنت، 10 ثانیه حدودا تو ذهنت، 30 ثانیه 40 ثانیه، همین که تو ذهنت دیگه باید اینقدر ایکیو بالا باشه که همه چی محاسبه کنی. 10 ثانیه تا 40 ثانیه. ولی من رو 10 ثانیه خودم دارم کار میکنم، رو 5 ثانیه 10 ثانیه کار میکنم. دارم سقفش رو 40 ثانیه به دوستان ارائه میدم، کفش هم 10 ثانیه به دوستان ارائه میدم. در اینم وقتی دستت رو به روی نقطه وایساد، احتمالش هست در حین این 10 ثانیه یا در حین این 40 ثانیه دستگاه یک ذره رد کنه و لوکیشن دقیق کار رو به شما نشون ده. چون محدود آلوده هستش، احتمال هستش شما در جا که زدید شروع به علامت گذاری کنید، لوکیشن کارتون رو مثل پی ساختمون در بیارید. ولی اینجاست که کلا میره سرتون. دوست عزیز من، اینجاست که شما باید بین 10 ثانیه تا 40 ثانیه دستتون رو هر 4 جهت دارم میگم، شمال، جنوب، شرق یا هر جایی که کار را داشت، 3 جهت رابطه شما 3 جهت، دستت قشنگ 2 دستت تمیز با دقت بسیار بالا وامی داری تا چی بت بده، تا لوکیشن دقیق. اگر وایساد و دقیق رو این 10 ثانیه این 40 ثانیه روی کار وایساد که شما شک نکن دقیقاً به دل هدف زدی و روی کار هست. ولی اگر طی 10 ثانیه دستگاه تمایل پیدا کرد آرام به سمت چپتون، خب شما مکان اصلی تو این نقطه که گرفتین فکر بوده، نقطه اصلی اون داره. یا دستتون برگشت به سمت راست، دوباره دچار تغییر لوکیشن، یعنی نقشه اولیه کاری که اول به شما داده میره زیر سوال و مردوده. اینا بهش میگن رد کردن نقطه کاذب و همچنین نقاط سایه و نقاط فکر. اسمهای مختلفی داره که من اینجا به عرض دوستان رسوندم. پس عزیزان دقتتون رو، سطح ذهنتون رو ببرید بالا. گرفتی ذوق زده، بعضی از دوستان فوری ذوق زده میشن. آقا داداش من زدم گرفت و من دارم کار میکنم. دوست عزیزم تو بیا ببین اول لوکیشن، حالا به داده تو نزدیک لوکیشن هستی، حالا یا در 10 متری یا در 20 متری یا در 5 متری، این لوکیشن دقیق است. دوست عزیزم شما ببین لوکیشن دقیق کجاش دقیق تره و کجاش فیکه، کجاش جنس انباشته است. میبینی آقا 3 متر در 3 متر هستش. دوست عزیز من در این 3 متر در 3 متر عزیزان من شاید وسط کار جنس قایم شده باشه، شاید در گوشه سمت راست، چپ، شمال، جنوب. اینا هستش دوستان عزیز که من میگم دقت کنید و خواهشن رو 10 ثانیه و 20 ثانیه وقتتون و مکانتون خراب نکنید. چون بارها با 2 تا چشم خودم دیدم و لمس کردم، طرف زده رفته، من به صورت تصادفی اومدم زدم، دیدم شی در نیم متری بدنه دیوار است.
حالا چه چپ چه راست چه شمال چه جنوب. این دلیلش چی بود؟ این دلیلش بوده طرف تقریبا بخوای حساب کنی 90% اپراتور دازور حرفه‌ای بود، حالا با هر سیستمی کار کرده، ولی تو نقطه یابی دچار اشتباه، یعنی همین 10 ثانیه کار ایشونو خراب کرده، بنده دست کردم شیئا برداشتم. دوستان عزیز اینجا با ما باشید در ادامه. همراهان گلم، لوکیشن کار رو که به دست آوردید، دقت کردید و با دقت فراوان تونستید لوکیشن کار رو به دست بیارید و طول عرض انجام بدید، یه خواهش دیگه هم که ازتون دارم، بین 15 سانت تا 30 سانت دوستانی که دارن با کانال ما کار میکنن، بین 15 سانت تا 30 سانت ابعاد کارشون رو اضافه تر از حد معمول میگیرن. به چه دلیل دوست عزیز من؟ به این دلیل که اگر دقت کرده باشی هرچی شما ابعادا بیشتر بگیری، مثلا 1.5 در 1.5 یک چیز دیگه حد وسط متعادل هستش، ولی اگر شما 20 سانت 30 سانت اضافه کنین خطای کار میاد پایین. این نکته خیلی کلیدی هستش، از هر طرف سعی کنید دوستان، چون بعضی از دوستان گفتم به راحتی از دل، یعنی باور بکن اگه این صخره رو اینجا دیواره یه چیز قرار بدیم برای تراش، مثلا اینجا رد شدن شیء مورد نظر اینجا بوده، اینجا بوده راحت. یعنی ببین یک شی آقا، اصلا فرض کن یه ریتونی شما در اینجای خود این دخمه داشته باشید، خب شما وقتی اینجا رد میشی اینو ولش میکنی طبق خدای محاسباتی، ولی اگر شما 30 سانت دیگه کارتون رو از هر جهت اضافه کنید، خب 100% اینم پوشش میده و از اینجا که رد میشید 20 سانت پشتش رد میشید، دست میکنید شیء باستانیتون هم برمیدارید. دوستان خواهش میکنم ابعاد کار شوخی نگیرید و حتی المقدور ابعاد زیادتر از حد معمول که چیز میده، لوکیشن بهتون میده بگیرید. لوکیشن داد به من 1 در 1. خب منی که علی تماسبی هستم و سالها کارم اینه، 1 در 1 بله، خیلی هم تخصصی زدم، مثلا شد 1.10 در 1.10. بنده میام 1.5 در 1.5 میگیرم، چرا اشتباه کنم؟ میام 1.5 در 1.5 میگیرم، کارم راحت میکنم، خطای کار رو به شدت میارم پایین و با راحت ترین تکنیک به شیء مورد نظرم میرسم. پس دوستان نترسید، خواهش میکنم. بحث حفاری خودش یه مقوله خیلی پیچیده است. طرف میگه آقا بریم با دوست من کجا میخوای بریم؟ مگه 13 به دره؟ مگه میخوای بری تفریح؟ خودش برنامه ریزی میخواد، با یه خودکار برداری روی کاغذ تمام چیزها رو یادداشت ببین چی تو حفاری به دردت میخوره، متر ببر، تناب ببر، یه مقداری گچ ببر که لوکیشن تو تعیین کنی. میلیمتری کار حفاری ها میبرن جلو، نه اینکه گتره ای برن جلو. آقا یا علی این ابعاد گرد بکن. اصلا ما تو دنیای حرفه‌ایگری حفاری دایره شکل نداریم دوست عزیز من، مگر این که حالا درون یه صخره یه چاهی سیستمش اینطوری، خود طراحی سیستم اینطوری تو دل بدنه چاه. آره اون حالا چاه هم مونده که توضیح بدم که در بدنه های چاه چه جاهایی بار داره، اینا رو یک به یک در خدمتتون هستم دوستان عزیزم. دوستان عزیز یک نکته هم که اینجا من لازم میدونم و یک اشاره کنم، چون کامنت ها زیاده و سوال دوستانم زیاده، حتما باید یه جوابی بدیم. ببین دوستان عزیزم، ما مقوله کابلمون، کابلی که در دست میگیریم و برای چیزمون استفاده میکنیم، این کابل به نظر یک کابل میاد، بله یک کابلیه، حالا ابعادش 1 در 1، 1.20 در 1.20 بماند، حالا هر ابعادی داره. ولی دوست عزیز من وقتی این کابل چیز میشه روش، دوست عزیز من اینا رو رد کنم. ببین دوست عزیز من، ما وقتی صحبت کابل گذاری میکنیم، این کابل ما سعی میکنیم 4 گوش کابلمون رو بذاریم که فاصله دوربین هم همونجا باشه که عالی به نظر برسه و این لوکیشن کابل به ما بده. من با یک تکه چوب خدمت دوستان عرض میکنم. دوستان عزیز، کابلا یک چیز تخصصیه، یه چیزی نیستش که من بیایم
به شما بگم بله دوست عزیزم تو جناب عالی برو این کابل بخر از بازار و خیلی راحت هم تو خونه درستش کن و کار میده. این کابل به صورت چارگوش، به صورت دایره، حالا من نمیدونم لوکیشن کارت مربع است مربع، دایره است دایره، بزرگتر اندازه کابل همینه، 10 برابر لوکیشن کابل، اینو 10 جا جابجا کن، یه جا اینجا علامت گذاری کن، یه جا جلوتر، بغل، جنوب، چپ، راست، همه جا لوکیشن رو اوکی کن تا بهت کار بده. این کابل در 4 گوشه کابل، در 4 نقطه از کابل تقریبا روبروی هم. ببین یه سری اطلاعات هست که بهتون میدم که انشالله در یک پارت فوق العاده ویژه دیگه بتونم اینو تشریح کنم که دوستان لذت کافی رو ببرن. در 4 طرف کابل یعنی 4 قسمت کابل یک سری مثل عمل جراحی میشه و روش کار میشه. اینا دقت کنین، 3 جهتش نزدیک به همه، یک جهتش پیچیده تره. دوستان از اینا دقت کنید دارم چی میگم. دوستان کامنت میذارن آی تماسبی یه اشاره به کابل بکن. دوست عزیزم کابل خب این نیست که من تو 5 دقیقه بیام بگم بله این کابل هستش اینطوری پنه. این 4 نقطه، در 4 نقطه کابلی که من دارم میخوام وسط این کابل دازینگ شروع کنم به دازینگ زدن، یا بیرون از کابل میخوام شدت و حدت قدرت تجمع موجهای ساطع شده از جنسی که میاد بالا بگیرم، این یه ذره کار میبره و با نیاز به دقت داره. کابل یا گفتم لوکیشن کار اندازه کابل که شما همینجا که کابل پهنش کنید دوستان عزیز، ببین الان فرض کن ما لوکیشن کارمون همین باشه، اصلا دقت کنید ما لوکیشن کارمون ابعاد حفاریمون همین مربع باشه، یک حفاری مربع شکل اینطور باشه. خب ما دقیقاً بیرون از این کابل که بزنیم نشون داد، لوکیشن به ما داد، اون 10 ثانیه رو هم دقت کردیم، حسابی اساسی رو کار سواریم. اینجا میایم از نزدیک کابل تقریبا 1 متری کابل یک دستگاه میزنیم، شدتی که آنتن میده یا میبینی بالاترین شدت اینجا به ما داد، یه بار میبینی بالاترین شدت اینجا به ما داد، یه بار میبینی اینجا، یه بار مرکز کار بیشترین شدت قفل و قفل سینه رو به ما داد. ما اینجا دیگه متوجه میشیم که با توجه به کابل کجای این محدوده حالا فرض کن این 5 متر در 5 متر شما شما داد، هر 5 متر در 5 مترم یک اتاقه که بزرگیه سفید خونه است و به عنوان یک فرض کن مثل آقا گاف صندوق امانات بانک مرکزی هستش. خب این اشیا که همش یه جا نیستن، اشیا به صورت جدا جدان. این نقطه گذاری با کابل و اون نقطه گذاری و اون دقت 10 ثانیه‌ای که گفتم، این دو نکته به حدی مهم هستن واسه دقت در بهترین موقعیت لوکیشن قرار گرفتن که حد نداره. یعنی شما را در بهترین موقعیت لوکیشن جهت خاک برداری و حفاری قرار میدن. کابل بازم میگم ولی در یک پارت ویژه اصلا شاید روش توضیح بدم و شروع کنم یکی بسازم که دوستان ببینن. در 4 جهت کابل کار میشه، یک جهتش فوق العاده کارش سخت‌تره، میلیمتری هستش که اونا رو باید خیلی میلیمتری و خیلی با حوصله به هم برسونی با حرفه‌ای‌گری تا بتونی قدرت دازور اینجا میره بالا جهت نقطه زدن. حالا یه عدد دوستان هستن حرفه‌ای هستن، شاید از هر 5 نقطه‌ای که بخوان بزنن 2 جاش یا 3 جاش از کابل استفاده کنن. دوستانی که از ابتدای میخوان شروع کنن گام بردارن و پله پله به پیش برن، نه، این دوستان نیاز دارن سیستم کابل زنی هم روش کار کنن، پایه های ارتا روش کار کنن، زانو زده نزدیک کابل بزنن، ایستاده بزنن و تمام شرایط رو رعایت کنن. دوستان عزیز پس 2 تا موضوع اینجا خیلی مهم هستش. یک موضوعی هستش که شما باید اجازه بدید به چی؟ اجازه بدید به خود خدمت دوستان عرض کنم، به خود
عزیزان من با اجازهتون این آنتنم بردارم. عذر میخوام. یکی اینه که اجازه بدید این 10-20 ثانیه این 10 ثانیه طی بشه تا شما نقطه فیک رو از نقطه اصلی بتونید جدا کنید و تمیز بدید و متوجه بشین نقطه اصلی کجاست. کابلم همینه. کابلم ممکنه شما ابعاد بیشتر باشه کابل جابجا کنید. در یک اتاقی به شما داده 5 در 4 متر 20 متر اتاق به شما داده. خب شما این اتاق 20 در 5 میخواین حفاری کنید، ابعاد زیاد، عمق 3 متر. خب شما متر مکعب حساب کنید چند متر مکعب خاک باید اینجا برداشته و انتقال داده بشه به بیرون. اگر این شرایطی که گفتم نقاط فکر رد کنید و کمکم از کابل بگیرید، اینجاست که بیشترین آورده ای که در این اتاقه که 20 متر 5 در 5 20 متر مربعی هستش، بیشترین حجم باری که اونجا هستش اینا به شما اعلام میکنه. خب شما دیگه نمیرین دنبال اون یه دونه سکه ای که در کنج اتاقه، شما میرین اونجایی که 100 تا سکه است، یه 10 تا سکه درکه یا یک ریتونه یا یک جام یا یک حالا هر چیزی که مد نظر شما هست، یک بیشترین مجموعه ای از اجناس شاید یه جا باشه، 2 دونش جای دیگه باشه. اینجاست که میگم دقت کنید که با دقت فراوان با قدرت فراوان چیزی از بغل دوستان عزیزم رد نشه. من خالصانه تمام چیزها را در اختیار دوستان میذارم بدون کوچکترین چش داشتی. من به خواست اهورامزدا خداوند و بزرگ این کیهان هستی که ما روی گرد شاید اندازه خشخاش باشیم، تو دل سیاهی تو انرژی تاریک گمیم، مثلا روی کیهان هستی تو کیهان هستی گمیم. ما روی اتم هم داریم زندگی میکنیم. این کره خاکی اصلا با اتم هم نمیشه مقایسه کرد. من به هر موفقیتی با دازینگ رسیدم، قول دادم تمام تکنیکا را به دوستان معرفی کنم، شاید هزاران نفر میلیونان نفرم بهره برداری کنن، زندگیشون تغییر کنه و داشتهاشون بره بالاتر و هم باعث افتخار ماست و هم من از لحاظ وجدانی راحتم و هم دوستان میونبر زدن و به یک ثروت رسیدن. دوستان چه رگه آب باشه، چه معدن گرون قیمت باشه، چه اشیاء باستان باشه، این دازینگ در این حوزه ها کارایی داره. اونه که قدرت خودته که دیگه چی میخوای و چی ازش طلب میکنی که بهت پس بده. دوستان عزیزم خیلی دوست داریم مطالب بیشتری رو در اختیارتون باشیم و نکات بسیار بسیار ریزی هم هست که همینطوری که گفتم در ویدیوهای بعدی من خدمتتون میگم که ضریب خطا به 0 برسه. ببین یعنی 100% وقتی یه جایی زدین رو 100% حساب کنید. دوستان عزیز با ما باشید در ادامه. عزیزان همونطوری که من خدمتتون عرض کردم ما گام به گام داریم جلو میریم، پارت به پارت داریم جلو میریم، طوری جلو میریم که نه دوستان خسته بشن نه یه حق مسائل قاطی بشه. ما سعی میکنیم اگه دوستان پارتا رو به دقت نگاه کرده باشن مثل یک راه پله میمونه، پله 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 داریم اوج میگیریم تا دوستان عزیزم ریزترین نکاتی که حتی تو ذهن کسی نمیگنجه اونا رو بهش دست پیدا کنن. تحت هیچ عنوانی دازور علی نه از جایی کپی برداری میکنه. اولین بار تو سطح کره خاکی من دارم فرمولای خاصی ارائه میدم، فرمولای خاصی که از 0 تا 100 جواب داده. من عمری گذاشتم پای دازینگ تا به این قدرت رسیدم که بتونم، یعنی خواهش میکنم همکاری کنن. من یک موزه ظرف 10 روز تو تهران تو برج میلاد یا تو اصفهان تو هر جا شیراز میزنم که دوستان لذت ببرن. این قدرت اولندش ما میدونیم قدرت باید کیهان هستی و خدا را شکر کنیم چنین قدرتی به ما داده. پشتکارمون زیاد بوده ولی ما مدیون تمدنمون هستیم. تمدن چند هزار ساله ایلامی تا بخوره به ساسانی، ما مدیون اینا هستیم. ما به خودمون میبالیم که با چنین تمدنی سر و کار داریم و دنیای اصلا چی بگم یک دنیای ناشناخته است. ورود کنی خودت دیوونه میشی. با چه سازه هایی با چه علمی باید ببینی. اصلا ما معذوری، ما خیلی از
فیلم نمیتونیم بذاریم، شاید نتونیم بذاریم، من محدودیت داریم، ما کانالمون آموزشی هستش، ولی واقعا به اوج قدرت این قوم بزرگ، این تمدن بزرگ ایران که فکر میکنی آدم بعضی موقع توش میمونه. چه طراحی کردن آخه، با چه تکنیکی این سنگ را تراش دادن، با چه تکنیکی روی این فلز کار کردن، چطوری این فلز را ساخته و پرداخته کردن. دوستان عزیز، گام به گام با ما باشید، تک تک فرمولا را خدمتتون عرض میکنیم از 0 تا 100، چون ما با دازینگ به همه چیز رسیدیم. پس دوستان این نکته رو یاد بگیرید و بهش عمل کنید. خواستن توانستنه. دازور علی یه آدم معمولی بوده، ولی با شوق و پشت کار اومده کار گرفته. الان هم خدا را شکر و باید شکر گزار کیهان هستی و انرژی تاریک و تمدن بزرگ ایران باشیم. از 0 تا 100 دازینگ به ما همه چی هدیه داد. دوستان دازینگ خیلی حرفه‌ای پیش بگیرید، تک تک نکاتم ریز پیگیری کنید. وقتی من این همه دارم اصرار میکنم، دلیلش فقط عهدیه که به خودم دادن در اختیار دوستان باشم. شاید میتونستم بگم آقا من این فرمول در اختیارتون میذارم، x تومن بزن به حساب من، x میلیون تومن، آقا 1000 نفرید x تومن به حساب من. نیازی ندارم. من دارم بهترین تکنیکا رو به شما ارائه میدم و خواهش میکنم کانالا به کسانی که دوست دارن موفق بشن، کسانی که ضرر خورده و خاک خورده این کارن، هزینه دادن رو سیستم های دیگه، آقا بهشون معرفی کنید راحت به معدن خوب، به آبهای رگه های آبهای زیاد، کشور باران خشکسالی داره، و به اشیاء باستانی دست پیدا کنن. دقت، پشتکار و ریلکس بودن و هیچ گونه تشنجی هم نداشته. تشنج روحی روانی باعث میشه بحران پیش بیاد، باعث میشه دازینگ و دازور خوب کار نکنه. دوستان عزیز، ما در پارتای بعدی دوباره توضیحاتی میدیم که وجود نداره، هیچ جای جهان نمیشه یک جمله از اینا را جایی برداشت کنید. دوستان مانا و پایدار باشید. فقط خواهش میکنم که تمرین کنید، حتی توی خونتون تمرین کنید. آقا توی یه متری خونه یه تیکه طلای روز بذار، ببین واکنش دستگاه چطوره، بعد 2 مترش کن، بعد 3 مترش کن، برو بیرون، اینقدر دقتتو ببر بالا که بتونی یک انگشتر از فاصله 100 متری نه 200 متری شکار کنی. دوستان عزیز، دوستتون داریم. سابسکرایب یادتون نره و کانال رو گسترش بدید. هر چیزی که تو ذهنتون هست، از هر راهی. فقط دوست دارن افرادی که خاک خورده ای کارن و دوست دارن کار با دازینگ و از سیستم های دیگه خسته شدن، بدونن با چه تکنیک هایی راحت میشه راه میون برو زد و به موفقیت رسید. مانا و پایدار، دوستدار شما، دازور علی.